عید فطر تجلی رحمت و برکت خداوند بر دلهای روزه‌دار. عیدتان پر از نور و امید. عید رمضان آمد و ماه رمضان رفت، صد شکر که این آمد و صد حیف که آن رفت. ایام به کامتان، عیدتان مبارک. در این عید آرزو دارم شادی و آرامش مهمان همیشگی قلبتان باشد. عیدتان مبارک. بیایید تصمیم بگیریم که دلها را از کینه پاک کنیم و با عشق و مهربانی به استقبال عید بریم. عید شما پر از لبخند. عید سعید فطر روز جشن پاکی روح و تولد دوباره در مسیر ایمان و نیکی است. عیدتان پر از آرامش دل، روشنایی ایمان و باران رحمت الهی باد. عید برای سرشار از عشق، محبت و آرامش. عید مبارک. در این عید سعید فطر از خداوند میخواهم دلهایمان همیشه به نور ایمان روشن باشد. عیدتان مبارک باد. ساقیا آمدن عید مبارک بادد. بیایید در این عید شادی هایمان را با یکدیگر تقسیم کنیم. عاشقان، عیدتان مبارک. در این روز مبارک از خداوند میخواهم که در زندگی شما نور ایمان و امید و روشن سازد. عید فطر روز آغاز شادی های حقیقی بر شما مبارک باد. لبخندت ماندگار و دلت شاد. عیدت مبارک. عید فطر جشن رهایی از گناه و طلوع ایمان در دل هاست. عیدتان سرشار از برکت. در این عید سعید آرزو میکنم که دعاهایتان مستجاب و قلبتان سرشار از آرامش شود. عیدتان مبارک. عید سعید فطر روز شکرگزاری و سپاس از پروردگاری است که ما را در این ماه مبارک رمضان هدایت کرد. عیدتان مبارک. عید پیام‌آور مهر، برکت و اتحاد میان مسلمانان است. عید سعید فطر مبارک.